دوستا امروز یک سه خواهش شخصی سه ذاتی ریکوست شما دارم امیدوارم که قارشم نیا اول نقوامیه که اگر یگو کس از فرانس مایا مهربانی کده قدر ما رابطه کنه یک دنه دوستی مهربان برای ویدیو جور کده میں یک دنه مایک مگه ما بریت رئی نمی مایک آکی تو یوز منی چندان کوالیٹی نداره گو کس اگر از فرانس ما دا ازا مشمر خبر کنه ما مو ادرس همزو دوست میدم یا نمبرش میدم همزو گپ دی همو بازی گودنم مایک دیگه دا جیبم جای میشه ازیز شما رئی کنه دویم ریکویست همیه که برای من فرند ریکویست که شما رئی منین درخواست دوستی همزو ما قدر شرم مشم بخاطر ازی که تمام شما ماشاءالله خوب آدم آین و شوق دارین که قد از ما دوست بشین ما هم افتخار منم بلیزی یعنی تقریبا 1000 نفر از چند سال 1000 نفر منتظره که ما درخواست دوستیش قبول کنم کی از بس منیه دیده که 5000 نفر زیاد آدم فیسبوک دوست اشتر نمیتنه وقتی درخواست دوستی شما ما یقین که ما شرمنده میشم چون که امور پورا نمیتنم نه بس روزانه هر روز که ما یکو پوست منم یا ویدیو جور منم صدها دوستاره ما دعوت میدم که ما را فالو کن چرکی وقتی که ما دوست نبودی پیغامای شما در من نمیرسه مسیج شما بس که فالو کردین حتما پیغامای شما هم در من میرسه گوشم که کار دارین 2 ماه بعد 3 ماه بعد که ما پیغام را میگردم بیخی خود ما پوچ را مشم دیگه عذاب مشین ما را فالو کن در فیسبوک ما را فالو کن که فالو کردین بس پیغام رسانی هم آسان میشه از وقت دوستی ولی دوستی میشه دیگه نه مطور که فرند ریکویست رہی نہیں دیگه آخرنا ریکویست همیه که امو ویڈیو مرا یوٹیوب مرا دا نام دا فارسی که محمد رضا وکیل نوشته کنین امو ویڈیو دا یوٹیوب ڈائریکٹ امو را مهربانی کده سبسکرائب کن که سبسکرائب کدین اگر ایگو کمایی شد امو در ما کم آسان مشه که ما می فیس می سولتا را یک راشن ماشن ایگو کس را امینارا خود ما هم تایگه دیره کلوتر بیتن مال بسیار کم منو از بعد کلو مشه دیگه امی ریکویستا امی خواهشات را در خدمت شمارس کدم سلامت بشه